大家好，我叫丽丽. سلام به همگی، من لیلی هستم. کانال ما راجع به زبان چینی، فرهنگ چین و همه چیز راجع به چینه. اگه علاقه‌مند به این موضوع هستید لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید. امروز می‌خوایم از 0 تا 10 رو به چینی یاد بگیریم. لین، لین، ای، ای، 2， 2， 3， 3， 4， 4， 5， 5， 6， 6， 7， 7， 8， 8， 9， 9， 10، 10. حالا بیاید یه بار خیلی سریع از 0 تا 10 رو بشماریم. لین، ای، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10. از اینکه کانال ما رو سابسکرایب میکنید و ویدیوهای ما رو با بقیه شیر میکنید ممنونم. اگه نظری هم راجع به این ویدیو داشتید لطفاً کامنت کنید. با تشکر.